توفیق داشته باشیم، سعی کنیم روز به روز، سال به سال اون چه که انجام میدادیم بیشتر، بهتر بکنیم، هر کسی در حد خودش. چند تا روایت با هم داره، آیون وعاظ، آیون علما کم و بیش وارد هستن. الکیس، کیس یعنی فهمیده، یعنی زیرک. من کان یومه خیرا من امسه و من ساوی یومه و هو مغبون و من کان یومه شرا من امسه و هو ملعون.